عرض ادب و احترام، امیدوارم خوب باشید. با یک تحلیل هفتگی دیگه در خدمتتون هستیم. همینطور که میدونید این تحلیل ها جهت ارائه یک بایاس پیش از شروع مارکت هست و برای معامله‌گری باید روی دیتاها و اخباری که ریلیز میشن تمرکز کنیم. بنابراین این نوع تحلیل ها صرفاً جهت دادن یک بایاس نرم یا سافت بایاس هست و ما باید تصمیم خودمون رو بر اساس کندل هایی که پرینت میشن بگیریم. همونطور که تقویم میبینید دوشنبه یکی از روزهای مهم ما میتونه باشه. ساعت در حقیقت 6 به وقت ما، ساعت 10 به وقت نیویورک دیتا ریلیز میشه و این دیتا احتمالاً یا کف و سقف هفته رو میسازه یا میتونه اکسپنشن بده و لول های مهمی فعال کنه و دلیوری احتمالاً میفته برای چهارشنبه به بعد. بنابراین من چارتا رو بررسی میکنم و نظر خودم رو راجع به چارتا ارائه خواهم داد. بیت کوین تایم فریم هفتگی همونطور که می‌بینید نقدینگی خارجی گرفته و یک نقدینگی داخلی رو هم فیل کرده. بنابراین انتظار دارم مارکت بیشتر خودش رو به سمت پریمیوم این موج بکشه و بیاد این لول ها رو حداقل برای من ببینه. اگر تایم فریم روزانه و اتریوم رو هم چک کنیم، لول بای لول بخوایم پیش بریم، اولین تارگت بیت کوین این نقدینگی داخلیه و بعد با پول بک زدن بهش میتونه لول های بعدی رو فعال بکنه. فعلا رو کریپتوها سعودی هستم، هرچند در بلند مدت فعلا نزولش به نظرم تموم نشده. شما اگر اینجا اتریوم رو هم ببینید به عنوان پیر قوی تر، تمایل بیشتری داره. با شروع هفته انتظار دارم اتریوم بیاد یه لو خیلی کوچیک رو بسازه و یا شاید این لول رو فعال بکنه و به سمت این سقف حرکت بکنه. بنابراین فعلا رو کریپتوها سعودی هم و انتظار دارم در پریمیوم موج نشانه‌ای از ریزش به ما بده. بنابراین فعلا روشون سعودی هستم. شاخص دلار رو با هم بررسی بکنیم. ما همچنان این های رو برای تارگت در نظر داریم. مارکت کاری که کرد با NFP هفته پیش اومد پول بک زد به این نقدینگی داخلی و ما میتونیم ابتدای هفته با شروع هفته بیایم یه لو بسازیم، یعنی بیایم یک لو به سمت پایین بسازیم، ساختار بدیم و بعد حرکت کنیم به سمت بالا. بنابراین من انتظار دارم که شاخص دلار بیاد برای ما در اوایل هفته لو خودش رو بسازه و بعد اکسپنشن رو انجام بده. پس من همچنان روش سعودی هستم، علیرغم اینکه NFP اومد دیسکانت بیشتری رو به ما آفر داد. میتونه حتی بیشتر بره تو دیسکانت، یعنی بیاد توی این نقدینگی داخلی هم یک شادو بزنه، توی این لول یک شادو بزنه و به سمت بالا حرکت کنه. در عین حالی که ما داریم به معامله‌گری فکر می‌کنیم، باید نشانه ها رو ببینیم. باید ببینیم کی لو هفته ساخته میشه، کف هفته ساخته میشه که به سمت سقف حرکت کنیم. بنابراین طبق اخبار فکر می‌کنم اوایل هفته کف هفته ساخته بشه. توی یورو هم همین رو داریم. توی یورو ما همچنان این کف رو برای خوردن داریم. بنابراین من انتظار دارم های هفته یه اوپن های لو داشته باشیم. حالا این یورو برای ما پیر ضعیف‌تره. احتمال این میره که برعکس، ببینید یورو اینو خالی بذاره ولی پوند بیاد این سقف رو حتی بگیره، یعنی بیاد پوند سقف بالاتر بزنه و یورو سقف پایینتر و بعد حرکتش شروع بکنه. بنابراین پوند که در حقیقت پر قوی تر هست میتونه سقف حرکت بیشتری رو انجام بده، های هفته پیش رو بگیره و بعد به سمت پایین حرکت بکنه. من انتظار دارم در هر صورت کف هفته ساخته شه و سقف هفته در این دو پیر ساخته شه و حرکت نزولی ببینم، چه در این هفته چه در هفته بعد، و بعد باید تصمیم بگیریم راجع به ادامه. خب راجع به طلا بچه ما روند خیلی نزولی داریم و این روند خیلی نزولی میتونه همچنان ادامه دار باشه، ولی برای این موج با توجه به اینکه نشانه‌ای از کف در جهت یک پول بک دیده میشه، من روش به صورت پول بک سعودی ام. یعنی چی جوری؟ یعنی اینکه الان بیاد برای ما یک لو بسازه، لو هفته رو بسازه یا یه اوپن لو بده، یعنی حتی به لو روز پیش ممکنه تو یکی از پیرا بگیره تو یکی نگیره، یعنی مثلا تو طلا بگیره تو نقره
نگیره، بعد به سمت این لول حرکت کنه، اینو بالانس کنه و بعد به سمت سقف حرکت کنه. میتونه طلا این لول رو نگیره و نقره بگیره و دوباره از سقف نشانهایی برای نزول بدن و ریزشیش هم بیشتر. بنابراین من باید اینو لول به لول بررسی بکنم. فعلا تا پریمیوم این موج من سعودی هم روش و انتظار دارم بعد از ساختن یک لو بیاد مارکت به سمت بالا حرکت کنه. اینجا هم یه لول بالانس هست که میتونه ازش مارکت استفاده بکنه. نزدیک و شاخص‌ها بچه‌ها وسط رنجن. شما اگر این سقف و این کف رو در نظر بگیرید، اینا وسط یک رنجن. ببینید اگر داو جونز نمودار هفتگیشو دقت کنید، سقف‌های بالاتر داشتیم ما تو این هفته ها، خب، ولی نزدیک سقف‌های پایین‌تر داشتیم. یعنی داریم شکل و شمایل یک ریورسال رو می‌بینیم، ولی برای اینکه ریورسال تایید بشه ما باید بتونیم این لول رو تبدیل به اوردر بلاکش بکنیم. بنابراین من اگر بخوام نزولیشم بیشتر از این، من باید بتونم یک کندل روزانه زیر این لول ببندم و بعد نزولیشم. بنابراین برای هفته میتونه مارکت شروع به بالا زدن بکنه و بعد این لول رو فعال کنه. اگر این لول فعال بشه، پولبک های این به سمت این کف فروش داره و ممکنه بیاد حتی لول های پایین هم ببینی، یعنی در تایم فریم هفته‌ای بیاد بیشتر بریزه. بنابراین فعلا من باید وسط رنج بررسیش بکنم، ولی دیدگاه خودم بیشتر رو سوده، یعنی انتظار دارم که مارکت بیاد بعد زدن یه های کوچیک یه اکسپنشن به سمت پایین بده و این اور بلاک رو فعال کنه و من بتونم از این اور بلاک استفاده کنم در جهت نزول بیشتر. خب بنابراین وسط رنج باید بیشتر بررسی شه. این ممکنه بخواد چندین هفته اینجا رنج بزنه. تا این لول فعال نشه من نمیتونم با خیال راحت این مارکت رو به سمت پایین شورت کنم یا نزولش رو بگیرم. همونطور می‌بینید روند خیلی صعودیه، ولی یه ساین خوبی که توی در حقیقت داو جونز داشتیم این کندل هفته‌ای که بوده که توی رنج بسته و میتونه حداقل این هفته به سمت این کف حرکت بکنه. بنابراین من رو شاخص‌ها فعلا دیدگاه نزولیم قوی تر هست. موفق و مؤید باشید. هفته آینده هم در خدمتتون خواهیم بود. روزتون بخیر.